این همی سویگه ها و پیشامی و چیل معن کند حکومت تنظیم نموش کرد این همی عقیده همی سلفی وهابی هست برای 50 و 60 باید حکومت وهابی شید و درونش جوک کرد یک آدم چش حق باشه کلون کنه و نصفه در 70 نمره و یک بزی سویگه را حق نکنه این چی مذهب دین است؟ بعد میت را به خاک سپاردن و تا به آخر رسیدن آزاداری چگونه معرکه ها در پیش است از روی دین مبین اسلام به ما گویید، چون که به همه معلوم است که در مملکت های اسلامی این کارها نبوده است و ما در این مدت 70 سال تا به قرض غوطیده رفتن این معرکه ها را میکنیم و حال آنکه میگویند اسلام دینی سبوک است نه دینی وزنی. خوب از جان من ما در این باب چندین بارها گفته ایستادیم که از اسلام نیست 40 سال و حالا برآمده است 3 بیگه و برآمده است 20 و برآمده است 6 و از همه مصیبتش هر سال روزی مردن با خدایی میکنند. خوب برای آدم هایی که به دولت ثروتمندند با که ندارد این هر روزند که برای گذشته هاشان خدایی کنند، اما برای آدم های فقیر و کمبغل خواهش میکنم همون 40 که گردش یک طبق اوقات کنه گودکا دانختی خوره همون ثوابش به همون ارواح پدرتان بخشه همین چین همون 7 آدم ها میکردگی ثواب داره. بسیاری جوانان رو من میدانم در روسیه میرن 7 ماه کار میکنن فقط میبیا چیلی آتش میشه خلاص تا سال دیگه قانون پاک میکنن. چی ضرورت دارد؟ باور کنید والله نه 40 از اسلام های نه 7 از اسلام های نه سالش از اسلام های. رسول اکرم نه 40 دادن نه 7 دادن نه سال دادن. یک فرصت دستیم این از اسلام نیست. بنابراین خدا تانه جوانایی که شما را خدا همت داد ایستاده است خدا تانه دیده دانست در قرض نگوتانید برای این کارا. خوب فقط همین قدر است که ثواب صدقات و روح میت میرسد. همین قدر است در اسلام. به چی ضرورت داره سه بگید با دشمن بکشن؟ حاجتی به اینها نیست اقرار خراجات زیاده کنیم و قدردار کنیم کمان 2 گاو حتما بکشن. $1000 اندک باشد خدایی تو میره داخل هوای برای بچه هاتان کتاب خرید، هوای برای بچه هاتان شرایط مکتبی شد مهیا کنید، همون بچه هاتان برای در دانشگاه ها خوانانید. ما به 47 سال مشغول شدیم امریکا بالای آسمان برآمدن ما باشیم 47 سال تمام به همین. باور کنید این از اسلام نیست. کدام مولای میگه از اسلام دروغ میگه والله و حجت نداره. فقط حجت همین است که و فی دعای الاموات احیاء للاموات و صدقاتهم نفع له. انا میقدر خلاص. بنابراین من پیشنهادی من برای آدمای میان حال برای آدمهای کم بغل همین است که پدرش مرد یا مادرش مرد خوب اگه من میدانم این از روی ناموس میکنن و ثواب هم ندارد این برای ناموسی کی هستین. خوب اگه من میدانم این از روی ناموس میکنن و ثواب هم ندارد این برای ناموسی کی هستین. خوب اگه من میدانم این از روی ناموس میکنن و ثواب هم ندارد این برای ناموسی کی هستین. اما شب گودکاش چیزی مسیر شود. حالا این با ملا فهمم ملا ایشان میگن بابا خواب بشید. تو این حقیقت است من نمیتونم از منبر رسول اکرم حقیقت پنهان کنم. حالا این با ملا فهمم ملا ایشان میگن بابا خواب بشید. تو این حقیقت است من نمیتونم از منبر رسول اکرم حقیقت پنهان کنم. نباشه برای 40 سال من فایده میکنم نظر با دیگران دیدم مردم من خیرات میکنم میبرم باید چی میتیم اگر اذیت فایدهش بین. السلام علیکم دوستان عزیز.